ابن علی بود امام حسین را در کربلا آورد. و درد چی بود؟ درد اصلاح از ما و شما، درد اصلاح معاشره، درد از اینکه تا قیامت خون نورانی ابا عبدالله حسین او رنگ فضا را نورانی کنه که هر کسی بخواه خود را اصلاح کنه، هر کسی بخواه از فساد بدرشونه طرف خیر بوره، هر کسی بخواه از تحت ولایت شیطان و نفس اماره و دنیا پرستی بدرشونه بندگی خدا را کنه و از موالی واقعی اهل بیت درست شونه، مکتب سید الشهدا کافی است این دستگیری کنه. این درد سید الشهدا بود که اماد برش قربانی داد. این درد ابا عبدالله حسین علیه السلام بوده که هیچ چیز نیشت برید، هیچ چیز نیشت تا ما اصلاح شدیم، شما اصلاح شدیم. یک نفر از مو پیش امام حسین علیه السلام عزیز هستیم، دوست داره امام حسین. یک گبون شما را دل انسان عجیب دلرزه میره. مور خویله کن شمرم امام حسین علیه السلام چون امام هستن دوست داشتن نمیخواستن در جهنم بره. حتی شمرم کوشش مقدس شکل به طرف بیرشت بره. اما شمر دست نداد در دست امام حسین. عمر صاحب را نمیزیالا. امام حسین درد چی؟ درد امت حالا شمر و عمر صاحب و اینا کجا لعنت الله علیهم. خدا عذاب از مار چند برابر کنه. بعد کجا شماری عزیزانی که بر مصیبت ابا عبدالله حسین علیه السلام اشک از چشمات مردی مشتن، دل مغموم مشتن. آیا امام حسین علیه السلام دوست نداره شما را؟ آیا به فکر شما نیه؟ آیا تنهایی همون امام حسین علیه السلام شما را؟ امام حسین علیه السلام وهاب نصرانی که بعد وهاب حسینی شد، مسیحی بود، سیل که چقدر دلشان مهربان است. دید گفتم این پس نمونه از قافله، این باید کرد. امام حسین که کمک کسی در کار نداشتن، کمک اگه کسی در کار میداشتن شب عاشور تماما نمود بوریم، ما تنها کافی استون بریزینا تمام رایی کردن. آیا امام حسین علیه السلام هم زیوالا گفتن؟ نه معاذ الله و چی خیال بودی امام حسین؟ تمام گفتن بوریم. کمکی کسی از لحاظ ظاهری در کار نداشتن، بله یک کمک در کار داشتن که الان مگم برای شما او کمک را تا این روزا امام حسین در کار داره. او یکی دل انسان باید در بیده، او یکی انسان را شور بیده، او یکی ضمیر انسان باید بیدار کنه. او یکی مگم کدام کمک امام حسین در کار داره. امام حسین از موت امام حسین که چی ای الفاظ ما که داره جاری که داره یستون بیادبی است در ساحت مقدس امام حسین علیه السلام. قاسم حسین ابن علی تربیت چی رنگا شده بود. وقتی پرسان که موت در نظر است تو چی رنگ است؟ گفت شهادت بر شما احلا من العسل، از عسل که بری از ما شیرین تر است. 13 ساله قاسم ابن حسن علیه السلام ای حالت چی است؟ خود امام حسین علیه السلام چی کیفیت چی باشه؟ وهاب نصرانی را میگن امام علیه السلام مهربانی امامت شما نگاه کن، قلب مهربانی ابا عبدالله حسین نگاه کن. سوای مهربانی چیزی نبوده در از این قلب نازنین و چی کار کرد از این قلب. حتی گفت ای که مسیحی است، عیسایی است، این هم از قافله پس نه این باید. بعد زهیر بن قین خلیفه سوم را قبول داشت. اصلا امام حسین قبول نداشت به عنوان امام. امام علی را به عنوان امام قبول نداشت. امام حسین علیه السلام را وقتی می‌گردید در یک جای از حج در واپس می‌آمد، امام حسین علیه السلام از حج که انجام نداد. امام حسین علیه السلام روزی 8 ذوالحجه عمره مفرده انجام داد، رفتن سوی کوفه. بعد اینا از حج دوباره می‌آمدن، قافله ازنا که قافله امام حسین علیه السلام نزدیک بود. زهیر بن قین خبر بود امام حسین علیه السلام سوی کوفه را ایسته.
هستن کوشش میکرد او جایی که امام حسین علیه السلام روک شونه اونجا روک نشنه، یک منزل جلوتر روک شونه تا امام حسین علیه السلام دیگر روک شده در اون منزل روک نموشنه ادامه میده، یا یک منزل پستر از امام حسین علیه السلام روک میشنه. قبول نداره امام حسین علیه السلام در عنوان امامت. یک کسی که رنگ فرار کرده رأی از امام حسین علیه السلام. امام حسین علیه السلام در نگاهش زهیر بن قین است. یک منزل آردوش اتفاقا زهیر بن قین اول روک مشنخسته بوده، بعد امام حسین علیه السلام تا میرسه موقع همینج توقف مونیم، همینج روک مشنیم. نماینده رأی مونه برای زهیر بن قین. زهیر بن قین اینقدر کوشش موقع دور باشه از امام حسین. امام حسین را اول صدای دعوت امام حسین را لبیک نموگه، زنج کمک مونشیگه موگه برو سیر بلاقل چی موگه. حتی زهیر بن قین را امام حسین علیه السلام نمیخواه از قافله قبول نه. حتی زهیر بن قین فرار موکد از امام حسین علیه السلام. یک گپ شمور بگم، این باوری بنده. بنده وقتی در حج رفتم یک کیفیتی اما گفتم خدایا تو چقدر مهربانی، ما در کل زندگی از تو فرار کردم. بعضیا مثلا این رنگا مشتم میگم خدای ما معدوم بیشت، کیفیت از من این شده بودم. گفتم ما در کل زندگی از تو فرار کردم و تو نهشتی ما فرار کردم، تو دگو بهانه یاوردی مرا. ما هر کار تنیستم کوشش کردم از تو فرار کنم. این رنگا فکر نکنیم ما هر کار تنیستیم کوشش کردیم که اهل بیت نزدیک شدیم. ما هر کار تنیستیم کوشش کردیم که خدا نزدیک شدیم. ما خود میگم هر کسی احساس داره او هم احساس کنه. ما هر کار تنیستم کوشش کردم از خدا و اهل بیت فرار کنم، اما لطف خدا و محبت اهل بیت رنگا بود. هر موقع کوشش کردم فرار کنم، اگو رنگا اگو بهانه دست نگرفت و واپس آورد. گفت کجا فرار مونی دارم؟ اینه تذهبون؟ قرآن میگه کجا فرار کردی؟ ما دوست دارم تو کجا فرار کردی؟ نمیگم تو فرار کردی. زهیر بن قین نمیگفت فرار میکرد از امام حسین. امام حسین شکار کرد زهیر بن قین، نشت فرار کرد. یکی از شکارگاه های امام حسین خبر این کجایه؟ و یکی از موقع های شکار کسانی که شکاری هستن موقع تلاش مونه، هر موقع که شکار نصیب شی نموشنه. در اینجا مثلا گاب ریزه بچه ها مثلا در مودا محله مینگرنیدیم، ریزه بودیم بچه ها رو مینگرنیدیم گلسر شکار کدوم رو رفتن برای کو رو رفتن گلسر شکار کنه. هر موقع نمو رفتن شما بودیم یا صبح یا مثلا تیمای پیشی موقع در از خود شکار از یه نیه که هر موقع بور شکار نصیب شونه. باید دام داره من شکار، اما چیزی که شکار مونه او دام مونه، او دام مونه. یکی از موقع‌های شکاری پروردگار که انسان‌ها شکار مونه خبر این کدام موقع است. یکی از بهترین موقع‌ها که در از اون موقع‌ها شکار مشنه انسان، خدا شکار مونه انسان را نمیله فرار کنه. خبر این کدام موقع؟ ماه محرم. و شکارگاه خبر این کجا؟ مجلس اعزای ابا عبدالله حسین. دام خبر این چی؟ قدم زو که شکار مونه. دام خبر این چیه؟ دامی یکی از بهترین دامهای خدا که بندگان از خود شکار مونه کچی. این طرف خو کش مونه، شکار مونه. مو دعا کنیم خدایا کاش شونه که از ما بری آدم شکاری از تو شونه. اما رنگا زهیر بن قین شکار شد، اما رنگا وهب حسینی شکار شد. بهترین دام شکاری خداوند متعال خبر این چیه که کدازو شکار مونه و بسیار آدم ها شکار مشنه کدازو و خوبم شکار مشنه. شکاری خدا، گرفتاری خدا. او دام ابا عبدالله حسین است. وجود نازنین امام حسین. که امام حسین علیه السلام خداوند متعال اونایی که فراری است از بندگی خدا شکار مونه. محرم را میره، مجالس عزا است، حسین ابن علی را میره، انسان ها گرفتار مشنه. گرفتاری کی؟ گرفتاری خدا. شکاری کی؟ شکار. آیا ما این مایم در ازاداری امام حسین علیه السلام؟ ما بایم تا شکاری حسین ابن علی شونم. ما بایم تا گرفتاری حسین ابن علی شونم. ازاداری ما اگر ازاداری عادی باشه، یعنی او ازاداری که ما عادت کردیم که یکی از
بسیار خطرناک چیزی است، مثل دیمک و ازاداری انسان را تبامونه و از بین مبره، یا مثلا ازاداری مونم به خاطر انترتینمنت، به خاطر از اینکه خوش آدم ماه برای شما عرض کردم اینا ازاداری نیه. یک ازادار، یک کسی که عزیز خود داده خوش از اون نمایه که عزیز خورده دون. بله سکون اصیل اون انسان در ازاداری امام حسین، سکون یک چیز دیگه ہے، لیکن اینکه ما از خانه برم ازاداری کنم خود مزه میداده ازاداری، چای من پاس موشتم، یه ازاداری نیه. یکی از خطرناکترین چیز در ازاداری که دیمه کوری ازاداری انسان را کوکله مونه و کل زندگی انسان خیال نه چی ازاداری مونه. وقتی چشم انسان بسته موشنه او چشم حقیقی انسان واز موشنه تازه مفهمه نه خاک دستر تو که درست ازاداری نکنی، ما خودتون مونه تو که درست ازاداری نکنی، تو خیال میدی ازاداری بود. مثل دیمه کوری چیز خورد ازاداری تو ختم کرد، کوکله کرد. تو عادت کرده بودی ازاداری امام حسین، برای تو ازاداری امام حسین معمولی شده بود، برای تو معمولی شده بود. یا برای چند پاسید ازاداری امام حسین علیه السلام میماد. فلسفه ازاداری رو توجه کنم. فلسفه ازاداری چیه؟ درد امام حسین علیه السلام رو توجه کنم. درد امام حسین علیه السلام چی بود؟ باید در ازاداری امام حسین مایم نیت از خود خالص کنم، بگم یا ابا عبدالله حسین ما هیچ چیز نمیخوایم، نه ما میخوایم اولی صف استشونم تا مردم، حالا اونایی که در اولی صف استموشنم معنیش اینه که نیتی از اونایی خوبه، ازاداری باید بسیار خوب شونه، با شکوه شونه، باید خوب شونه، ازاداری امام حسین علیه السلام باید خوب انجام بگیره. لیکن نیتی از من این باشه، برای از من فرق نکنه، من اگر اگه کس باید آقا تو جایش تو امروزی نی از اول نصف بار جو داخل نصف برو کس نگرنه، هیچ فرقی بر از من نفته باید، چون ما برای زین آمدم، ما برای زین آمدم، منی که امرا بایم نمیم، ما منی زین آمدم مردم مر خوب بگه ما منی زین آمدم که مثلا نوعی خوب بالشونه در ریدمی بسیار خوب ما ازاداری کنیم، دستات ما یک رنگ بالشونه، یک رنگ دستینه بیلگه، خوب جواب بیده، خوب نارها بیده، خوب عزیزان اینا ازاداری نیه. حقیقت ازاداری چیز دیگریه. مود ظاهری ازاداری پس آب شدیم، تمام نورانیت ازاداری را، تمام فواید ازاداری را، تمام اثری که در گریه سید الشهدا و در ازاداری سید الشهدا بود از دست دادیم. در ظاهری ازاداری چسبیدیم، دستا یک رنگ بلند شونه، یک رنگ دستی نبیلگه، نوها خوب بال شونه، ریدم نوها خوب باشه. ما مثال از اینا باید باشه، لیکن اینا اصل نیه. اصل چیه؟ اصل اونیه که دایا ما که ازاداری امام حسین استم دست که بر سینه میلگه این درد در دل منتقل مشنیانه، این درد سینه در دل از من، دردی که در دل امام حسین بود او را میره یا نمیره، او را زنده مونه یا نمونه. اگر او کار کرد آفرین خوب ازادار هستیم، باید ازاداری کنیم، باید زور سینه بزنیم، باید خوب سینه بزنیم. لیکن اگر او نبود این سینه زنیم او فایده نه. بله ثواب ملا و مشنونا لطف کنه شفاعت کنه، نه که هیچ فایده نداره. بالاخره هر کس هر کاری مونه اونا فوراً اجر میدن، اونا کریمن، کس هم زیاد. لیکن آیا ما میخوایم که روزنا معامله انجام بدون؟ که دلو بیت معامله کنیم؟ ازاداری و معامله گری موشنه؟ ما مایم سینه میزنیم تا مرا گو چیز بده؟ وقتی ازاداری امام حسین علیه السلام را کس معامله گری کنه، این صفت آدم ها اگر در کربلا بود احتمال بسیار زیاد بود مثل شتربان ولی عمل میکرد. و شتربان چی کار کرد؟ در عصر عاشورا آمد پیش امام حسین علیه السلام، یک ماه قد امام حسین علیه السلام است، شترهای زیر امام حسین علیه السلام کرایه کرده که از خود خورده. در عصر عاشورا وقتی میگن تمام شهید شد آمد پیش امام حسین علیه السلام، یا امام ما شترهای میخوایم ببرم، مرا کرایه از مر بدی، مرا پیسه از مر بدی، ما خبر یک ساعت بعد تو هم شهید میشی. یا خدا، یک کس یک ماه قد امام حسین باشه، کربلا را دیده باشه، عاشورا را دیده باشه، بینگرنه روی برویشی خاندان امام حسین پرپر شده رایه دارم، عباس علمدار پرپر شده، علی اکبر شهید شد، خاندان امام حسین بینگرنه
در بیابان هم ایتا بغیر یکو کس منده باید ای دقمی شطور خوب باشه و دقمی پیسیر خوب باشه. بعد امام کریمه امام مگه خواهرم زینب حالا ما صحنه سازی مونم درام شاید این جملات نباشه لیکن برال خب بیا بسم الله کیه لبیک مونم کیه لبیک مونم ما خود خورا فکر کنم در از ایمای محرم آیا ما لبیک مونم اگر لبیک مونم درد امام حسین درد از من باشه ما اصلاحی اثبات کنم اصلاحی جامعه خونم برال دو مجلس برای فلسفه عزاداری و آداب عزاداری برای شما بیان شد اثر صبح انشاءالله برای عشق خدا در میدان کربلا این موضوع است و گفتگو مشنه تا آخر ماه محرم انشاءالله. یک صلوات بخوانیم بر محمد و آله. شاوی جمعه است زیارت سید الشهدا علیه السلام امشب مستحبه در از شاوی دوم محرم و شب جمعه قلبا توجه کنیم به طرف کربلای ابا عبدالله حسین علیه السلام و اگر میتونیم خود را ببریم در کربلای امام حسین علیه السلام صحنه سازی کنیم. اونایی که کربلا رفتن زود میتونه صحنه سازی کنه عکس حرم مطهر را روی بروی خبیره بلکه روحاً و قلباً خود در بین الحرمین قرار بده یا روی بروی زری شش گوشه ابا عبدالله حسین علیه السلام خود را بینگرنه تصور کنه روی بروی زری شش گوشه ابا عبدالله حسین است فرقی نمونه مگر آیت الله بهجت رضوان الله علیه نگفتن وقتی مجلس از آمورین کس پرسان کرد کجا راییم بگید کربلا رایی استون برای زیارت امام حسین کس اگر اون کیفیت داره میتونه امشا به کربلا باشه شبه جمعه روی بروی زری شش گوشه ابا عبدالله حسین قرار بدیم یا روی بروی علمدار با وفای ابا عبدالله حسین در صحن مبارک ابوالفضل العباس قرار بدیم هر جایی که دل شما میره از راه دور یک سلام بدیم بعد بریم یکی از مظلوم ترین شهید کربلا را ذکر مصیبت چی بگیم السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. عزیزان محترم عزاداران سید الشهدا یکی از اولترین شهدای کربلا او مظلوم شهید بود که امام حسین علیه السلام در روز عاشورا گرچه حضور نداشت در روز عاشورا یاد کرد از او شهید کدام موقع او موقعی که آمدن در کربلا دید دیگه هیچ کسی باقی نمانده برایش نه اکبری است نه قاسم نه اون نه محمد نه عباس نه علی اصغر صدا بلند کرد چند نه شهدا را نام گرفت این شهید که امروز ذکر مصیبت چی مونیم در از او شهدا در روز کربلا نبود از او پیشتر برای امام حسین خود را قربان کرده بودن این شهید را روز عاشورا امام حسین نام گرفت و او کدام شهید است مظلوم کوفه جناب مسلم ابن عقیل مظلومیت مسلم ابن عقیل بسیار عجیب بود بعد مظلومیت سید الشهدا و بسیار نزدیکای سید الشهدا مظلوم ترین شهید مسلم ابن عقیل بود امام حسین بسیار دوست داشت مسلم ابن عقیل را هم پسر عموی امام حسین علیه السلام بود هم شوهر
خواهر ابوالفضل العباس بود. مسلم ابن عقیل نماینده از خود درست مونه. مسلم برو کوفه. در کوفه اگر مردم آماده بودک برای از من نامه بفرست تمام بایون. مسلم ابن عقیل کوفه مای هزاران نفر پیش مسلم ابن عقیل ماین و مسلم ابن عقیل را استقبال مونن، بیعت مونن بر دست مسلم ابن عقیل. کی دخالی و مسلم ابن عقیل را میله جر و بحث موشنه بین کوفیا. وقتی مسلم ابن عقیل نماز میدادن پشت مسلم ابن عقیل جا نمومد برای از اینکه نماز بخوانند دیگه. هزارها نفر جمع شدند. وقتی این حالت دیدن مسلم ابن عقیل یک نامه نوشت برای ابا عبدالله حسین: ای سید و مولای از من، کوفه آماده برای شما زود هرچی قدر میتونیم زود باید به طرف کوفه. امام حسین وقتی نامه مسلم ابن عقیل داشت رسید، از او پیش نامه ها میرسید اگرایی نشده بود. وقتی نامه مسلم ابن عقیل میرسد، امام حسین علیه السلام تصمیم 100% میگیره مقدمات سفر را به طرف کوفه آماده کنه. روانه کوفه مشت امام حسین علیه السلام. از طرفی اوضاع کوفه تبدیل شدن شروع مونده. جایی میرسد که یک شب مسلم ابن عقیل در مسجد کوفه نماز دروده در رایی است. در نماز مغرب مسجد کوفه پر از مردم است. وقتی نماز مغرب را تمام مونه نگاه مونه مسجد نصف شده. نماز عشا را برگزار مونه. نماز عشا را وقتی تمام مونه مسلم ابن عقیل عقب نگاه مونه میگه هیچ کس باقی نمانده. مسلم تک و تنها در کوفه. مسلم ابن عقیل میخواه زود خود از کوفه بدر کنه. برای چی؟ میخواه فرار کنه. نه عزیزان، مسلم ابن عقیل غیرت حسینی داره. زود میخواه از کوفه بدر کنه. چرا؟ چون مسلم ابن عقیل یک پریشانی داره که این پریشانی مسلم ابن عقیل را دیگه قرار نیشته برشی. او کدام پریشانی است؟ و امو پریشانی است که نامه نوشته بود: یا حسین، کوفه آماده است، شما باید به طرف کوفه. مسلم ابن عقیل در او خود ملامت کدرهی است: ما بودم که حسین را گفتم کوفه آماده است شما باید. و حسین ابن علی به خاطر نامه از ما زن و بچه خوره، خواهر خوره، خاندان خوره، 3 ساله دختر خوره گرفته سر طرف کوفه آماده رایی است. و کوفه وفا نداره. امروز مرا تنها اشته، فردا مولای ور تنها میله. ابن زیاد که قد مولای و دشمنی داره، امروز یا الله بر از من میخواه بیره، فردا بر مولای و چی حال خواهد آورد. ای غم مسلم ابن عقیل را کشته رایی است. از یک گلی کوفه به دیگه گلی، اما این کوفه نیه، گلیه را خبر نداره. مسلم ابن عقیل گلیه را گم مونه، نصف شب مشنه، ساعتها راه رفته، راه را نمیابه. آخر منده خسته پیش یک خادمیشنه گریه کدرهی است. یک مادر به در مشنه مینگرنه مگه ای مرد مو غیرتمند است، شما زنجی بارین. مسلم ابن عقیل نماره دوباره به در مشنه مگه ای مردم اگر نگفتم شما زنجی بارین. مسلم ابن عقیل مگه مادر ما کجا بارم جایی را بلد نیم. سوال مونم اگر تو کی هسته؟ مگه ما مسلم ابن عقیلم. کدام مسلم؟ مسلمی که سفیر حسین ابن علی هسته. بله ما سفیر حسین ابن علی هستم. پناه میده فرزند شمایه شکایت مونه سوم زود لشکری از قیامایه. مسلم ابن عقیل از 4 طرف گرفته مقابله نمیتنه.
آخر لینها یک کدهی میکندنه اینقدر نزدیک مایه مسلم ابن عقیل داخلی از این خندق قرار میگیره از 4 طرف تیر باران مونه مظلوم گوبره زخمه ها زیاد مشته توان حضرت مسلم کم مشته مایا گرفتار مونه خدا یک غیرتمند را دزینه هج نرسندنه که پیش نامرد حاجت از خود ظاهر کنه اما مسلم ابن عقیل مگه ابن زیاد ما یک حاجت دارم میخوایم وصیت کنم عمر ابن سعد را وصیت مونه ای عمر ابن سعد وصیت از میه هر چقدر زود میتونی خود خورده حسین ابن علی بپسندنو بگی مسلم گفته طرفی کوفه نیو کوفه وفا نداره عمر سعد این وصیت را عمل مونه اما ناقص عمل مونه یعنی چی؟ یعنی خود خورده حسین ابن علی میرسندنه اما چی رنگ میرسندنه از هر طرف بر مظلوم کربلا حمله آور مجنه یک موقعی میرسه زینب کبرا در تل زینبیه و شمر ملعون بر سینه حسین ابن علی با کند خنجر با 10 ضربات ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون خداوندا در ظهور آقا امام زمان تعجیل بفرما خداوندا همه ما را از بهترین یاران و انصار آقا امام زمان قرار بده قلب نازنین آقا امام زمان را از همه ما راضی بفرما زبان نورانی شان را برای همه ما دعاگو بفرما پروردگارا حاجات تمام عزیزان را حاجات این جمع را جلد از جلد برآورده خیر بفرما یا حسین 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 یا حسین
من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم ماشاءاللہ جزاک اللہ جواب زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم بیا تا ببینم تو را یا ولم نگهبان و مونس چادرم فدای دو بازوی طیبه وفا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من وداد یتیمان ماتم سرا علم دار من ای علم دار من وداد یتیمان ماتم سرا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من همراه طفلان بے اقربا اسیر جفا میبرد اشتیاق زدشت پر از رنج و محنت مرا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم ماشاءاللہ زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من وداد یتیمان ماتم سرا علم دار من ای علم دار من وداد یتیمان ماتم سرا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من میان سپاه یزید دغا بهر گام و هر منزل و کوچه بیا خواهر تو بود بردا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من وداد یتیمان ماتم سرا علم دار من ای علم دار من وداد یتیمان ماتم سرا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من زدشت عزیز
هيا لم دارما دشت بلا جان خواهر بیا علم دارما هيا لم دارما دشت بلا جان خواهر بیا من الخادم آشدان حسین حسن عاشق خودکان حسین بود یاور من بروز جزا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من زدشت بلا جان خواهر بیا علم دار من ای علم دار من الوداع شم شبستانا أسرينا وكل خندانا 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 الوداع شم شبستانا طيب فداء لبيتون الشباب من هزار بار بقربان الشباب أسخلي أبطر طابانا أسخلي نوكل خندانا الوداع شم عشنا عشنا الوداع شم شبستانا أسخلينا وكل خندانا خدا لگربان توی جانا أسخلينا وكل خندانا خدا لگربان توی جانا أسخلينا وكل خندانا الوداع شم شبستانا أسخلينا وكل خندانا الوداع شم شبستانا تبيدني توي بسال باريام قشت قلب ما دريت أسفل كباب بالغريب
شم شبستانه از برای گل خندانه خدا نگهبان تو ای جانم از برای گل خندانه خدا نگهبان تو ای جانم از برای گل خندانه الوداع شم شبستانه از برای گل خندانه الوداع شم شبستانه الوداع شم شبستانه از برای گل خندانه کربلا ای کربلا کربلا زنده‌باد کربلا کربلا ای کربلا کربلا زنده‌باد کربلا کربلا ای کربلا کربلا زنده‌باد کربلا زنده‌باد کربلا کربلا ای کربلا کربلا زنده‌باد کربلا کربلا ای کربلا کربلا زنده‌باد کربلا کربلا ای کربلا کربلا زنده‌باد جزاك الله ای کربلا کربلا زنده‌باد کربلا کربلا ای کربلا کربلا زنده‌باد کربلا کربلا ای کربلا کربلا زنده‌باد کربلا کربلا ای کربلا ما شاء الله جوانا ما شاء الله زنده‌باد کربلا ای کربلا جزاك الله جزاك الله زنده‌باد کربلا کشور ارباب عشق ماست کربلا عرض علمدار باوفات کربلا یادگار اکبر رانا در دل ما کربلا منزل ما کربلا حاصل ما کربلا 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 ای کربلا کربلا زنده‌باد عرض پاک نور عین مصطفی کربلا زنده‌باد کربلا کربلا ای کربلا ما شاء الله نام خدا عظمی ما شاء الله کربلا کربلا ای کربلا کربلا زنده‌باد عرض پاک نور عین مصطفی کربلا زنده‌باد عرض پاک نور عین مصطفی کربلا زنده‌باد کربلا کربلا ای کربلا کربلا زنده‌باد ما شاء الله ما شاء الله کربلا ای کربلا کربلا زنده‌باد کربلا سرزمین صبر بے مثال کربلا درسگاہ
पाक नूर ऐन मुस्तफा करबला जिंदाबाद अर्ज़ पाक नूर ऐन मुस्तफा करबला जिंदाबाद करबला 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 जिंदाबाद करबला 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 जिंदाबाद हज़न की कुश्ता बेदाग अश्किया शुद हुसैन अकबर आए दीन हक फिदा शुद करबला खाके तू हर दर्द रा दवा शुद मंजिल मां करबला मंजिल मां करबला मंजिल मां करबला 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 ऐ करबला करबला जिंदाबाद अर्ज़ पाक नूर ऐन मुस्तफा करबला जिंदाबाद अर्ज़ पाक नूर ऐन मुस्तफा करबला जिंदाबाद करबला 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 माशाल्लाह जिंदाबाद करबला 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 जिंदाबाद हज़न की कुश्ता बेदाग अश्किया हुसैन अकबर आए दीन हक फिदा शुद करबला खाके तू हर दर्द रा दवा शुद मंजिल मां करबला मंजिल मां करबला मंजिल मां करबला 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 ऐ करबला करबला जिंदाबाद अर्ज़ पाक नूर ऐन मुस्तफा करबला जिंदाबाद अर्ज़ पाक नूर ऐन मुस्तफा करबला जिंदाबाद करबला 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 जिंदाबाद करबला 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 जिंदाबाद हसन अरबाब ना हुसैन जिंदाबाद शहीद करबला हुसैन जिंदाबाद यज़ीद शुरफना हुसैन जिंदाबाद मंजिल मां करबला मंजिल मां करबला मंजिल मां करबला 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 ऐ करबला करबला जिंदाबाद अर्ज़ पाक नूर ऐन मुस्तफा करबला जिंदाबाद अर्ज़ पाक नूर ऐन मुस्तफा करबला जिंदाबाद करबला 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 जिंदाबाद करबला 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 जिंदाबाद मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले अलमदार हुसैन जान कुर्बान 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 तू हाजत रवाई तू मुश्किल कुशाई तू रहनुमाई तू बावफाई अलमदार
شميت غازي زند بمعناد ما دميت غازي زند بمعناد زند بمعناد إن خليت غازي شير علي عباس عباس شير علي عباس عباس يا نبدار حسين جان بقربانا شاه سواري مشرقين جان بقربانا ما شاء الله ما شاء الله جان بقربانا يا نبدار حسين جان بقربانا ساقية فلاني علي أبايم شب زيها بميداني قلب بلايم شب بيكون دين دنيا بيكون دين دنيا يا دكتور عايم شب شير علي عباس عباس شير علي عباس عباس يا لمدار حسين جان بقربانا شاه سواري مشرقين جان بقربانا يا لمدار حسين جان بقربانا يا لمدار حسين جان بقربانا شاه سواري مشرقين جان بقربانا شاه سواري مشرقين جان بقربانا يا لمدار حسين جان بقربانا يا لمدار حسين جان بقربانا معدن بيتريا تشنكو ذكانت خالية فابرست كر خارانت خفت لبيتريا خفت لبيتريا هارب زوانا شير علي عباس عباس شير علي عباس عباس يا لمدار حسين جان بقربانا شاه سواري مشرقين جان بقربانا يا لمدار حسين جان بقربانا يا لمدار حسين جان بقربانا ونزمه باني هيدر كرارم خادم دفلاني انشه غلارم حسن مناسيلي حسن مناسيلي عشق يا لمدارا شير علي عباس عباس شير علي عباس عباس يا لمدار حسين جان بقربانا شاه سواري مشرقين جان بقربانا يا لمدار حسين جان بقربانا يا لمدار حسين جان بقربانا شاه گل گل قبا سلام تشنه لب شاه گل گل قبا سلام تشنه لب شاه گل گل قبا سلام تشنه لب شاه گل گل قبا ماما جمع بیچارگانی توی هم محبان و هم مومنانی توی سینه زد در غمت نوح خانی توی ای بنا کرده لا اله السلام تشنه لب شاه گل گل قبا السلام माशाल्लाह माशाल्लाह मोहम्मद वाले बैठो औलाद खुदा से औलाद बिदा हर कस असीरा बहक असीरा शाम रिहाई बिदा खुदा हर जाई इरादत तमाम मोमिनीन का कबूल करा या जना मरीज इल्तिमा से दुआ का दबीरा दरा बराए दुआ से जना सलावत अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज आमीन नारा बिस्मिल्लाह बिरादर आमीन नारा
امیدوار شوید. بعد از ماتمداری رضاکارا رضادارا را چای میدن. خدای نار اجر شده. عارف برار سلام علیکم. خوب بخیر هستین؟ جان چون زورن؟ سپیدی یعنی می برند نبود سامایلم چای صدای یکم خوب برای سامایلم رضادار به مطابق وصف خدمت انجام داده رایی هستند. عارف بایر خدا اجر بده. یک مخلص رضاکار است در منبرگاه ولی اصر که همیشه اینا خدمت عزادارا را کردن.